دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمعی صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. اون شب وقتی تو اتاق تنها شدم از شدت دلهره که نکنه دوباره باز محمود بیاد سراغم و این بار که سیما رو ببینه خواب به چشمم نمیومد. اما وقتی هوا گرگومی شد و خبری از محمود نشد، خیالم راحت شد که هاجر خانم ماجرا رو برای محمود گفته و اونو از اومدن به اتاقم منع کرده. صبح زود بعد از خوردن صبحونه قصد برگشت به خونه آقام رو کردم. نعیم خاتون از هاجر خواست مقداری خوراکی تو بخچه بذاره تا برای خانواده‌ام ببرم. خودشم اومد پیشم و با محبت گفت: به خدا این 2 روزی که پیشم بودی عین دختر خودم شدی. حالا که بری دلم برات تنگ میشه. یه هفته 10 روز دیگه باز دعوتت میکنم یا 2-3 روزی اینجا بمون که من خیالم راحت شه. هرچی بهت یاد دادم و قشنگ یاد گرفتی. از امروزم تمرین کن. نوع راه رفتن و غذا خوردن و این جور چیزا رو. حاجی دلش یه زن عاقل و با سیاست میخواد. نعیم خاتون حرف میزد و نگاه من به محمودی بود که ماشینی که حاجی داده بود بهش رو داشت تمیز میکرد و قلبم به تپش افتاد و گفتم: میگم نعیم خاتون بهتر نیست با گاری برم؟ دیگه اینطوری با آقا محمودم زحمت نمیدم. نعیم خاتون اخ میکرد: وا، میخوای حاجی رو بندازی به جونمون؟ اونم وقتی اینقدر سفارش نامزدشو بهمون کرده. همون یه بارم که با گاری اومدی من نگرانم که جوابشو چی بدم. برو جونم، برو، خدا به همراهت. بعدم کلی سفارشمو به محمود کرد و ما رو راهی کرد. ماشین که کمی از امارت دور شد، محمود راهش رو کج کرد و به جای رفتن به سمت ده، ماشین رو به سمت جاده کشون. با ترس و وحشت گفتم: چی کار میکنی؟ بی توجه به سوالم از جاده اصلی منحرف شد و وارد جاده فرعی شد و ماشین رو نگه داشت و ازش پیاده شد. بعد از پیاده شدن اول خوب اطراف رو نگاه کرد و در حالی که من داشتم با ترس نگاش میکردم در عقب و باز کرد و سوار شد و تا به خودم بیام منو کشون سمت خودش رو بغلم کرد. درگیر چند حس مختلف بودم: هیجان، ترس و گناه. البته که حس هیجان اونقدر زیاد بود که غلبه میکرد به ترس و گناهم. قطره اشکی نشست روی گونم و سعی کردم ازش فاصله بگیرم. محمود عقب رفت و تکیه داد به پشتی صندلی و چشم بست و بعد از سکوتی کوتاه دستمو گرفت و بوسید و زمزمه کرد: ببخش مهجبینم، میدونی که جونمم واسط میدم. ببخش اگه دیشب نیومدم. اشک روی گونمو پاک کردم و برگشتم به سمتش. دست روی صورتم گذاشت و با محبت گفت: تا خود صبح خواب به چشمم نیومد. دلم لک زده بود واسه یه بار دیگه دیدنت، واسه چشمای جادوییت. اگه الان نمیدیدمت یه کاری دست جفتمون میدادم. تمام تلاشمو کردم بیام پیشت، منتها نشد. یعنی ترسیدم که سیما رو ببینه. نه که فکر کنی از جون خودم ترسیدم نه ابدا. جون من فدای یه تار موی تو. همون موقعی که به عشقم جواب دادی با خودم عهد کردم جونمو فدات کنم. منتها ترسیدم اتفاقی واسه تو بیفته. اینو گفت و دوباره دستمو بوسید و نوازش کرد. لب گزیدم و واسه اینکه بدونم هاجر خانم چی بهش گفته گفتم: چیزی شده که نیومدی؟ محمود سری تکون داد: نه، یکی بهم هشدار داد. گفت شب قبل ما رو دیده و بهتر مراقب باشم. گفتم: کی؟ والا چند سال قبل توی حادثه‌ای دختر جوونی بود به اسم زهرا که طی همون حادثه پدر و مادرش رو از دست داد. دختر بیچاره کرالال بود و سنی هم نداشت. همون موقع ها من ضامنش شدم تا بیاد و تو عمارت اربابی کار کنه و همونجا هم زندگی کنه. همون دختری که اون روز نامه رو داد به دستت، همونو میگم. اون بود که دیروز بهم هشدار داد. گفت یکی شما رو با هم دیده. وقتی بهش گفتم کی، گفت نمیتونم بگم. فقط احتیاط کن. با زبون اشاره حرف میزنه. هر کسی هم منظورش رو نمیفهمه. از طرف دیگه خودش رو مدیون من میدونه و محال حرفی به ضرر من بزنه. چون بهش اعتماد داشتم حرفش رو باور کردم. با یادآوری دختر بوری که شاید 1-2 سال از من بزرگتر بود اخ میکردم و گفتم: دوستش دارید؟ خندید. با صدای بلند خندید و زیر گوشم نجوا کرد: آخ که چقدر این حسادت کردنت به جونم نشست. عروسکم، من تو این دنیا جز تو و مادر و خواهرم هیچ کسی رو دوست ندارم. اینو مطمئن باش. اینو گفت و دستی به صورتی که مطمئن بودم گل انداخته کشید و گفت: باید ببرمت. دیر کنم شر میشه. و بی معطلی رفت جلو و ماشینو به حرکت در آورد. از آینه نگاهی به صورتم انداخت و گفت: به سختی تونستم واسه 2 ملکی که داشتم مشتری جور کنم. به دروغ به مادرم گفتم دارم این 2 زمینو میفروشم تا تو شهر یه مغازه بخرم. امروز و فرداست پول زمینو برسه دستم.
پولش که بیاد دستم کم کم جمع و جور میکنم و میام دنبالت. شبونه از راه پشت بوم خونتون. از این شهر میریم جوری که انگار هیچ وقت وجود نداشتیم. سری تکون دادم و با شیء لرزونی گفتم. اما ته دلم عجیب ترسیده بودم. محمود که متوجه ترسم شد با محبت گفت از هیچی نترس جونم. من تو این راه جونمم میدم ولی نمیذارم خاری به پای تو بره. سمسمه کردم. بابت خودم نمیترسم. میترسم بلایی سر شما بیاد. خندید و گفت قربون خودتو ترست برم. نگران نباش. حواسم جمعه. اتفاقی نمیفته. ماشین جلوی در خونه که نگه داشته شد محمود به سمتم برگشت و گفت اگه شرایط جور باشه یه شب میتونی بیای خونم. وقتی همه خوابیدن ترسیده گفتم نه اصلا نمیشه. خلوت بعدی باشه واسه بعد از فرار و محرم شدن. با اکراه باشه ای گفت. سری در ماشین رو باز کردم و بخشه وسایل و خوراکیامو برداشتم و خداحافظی آرومی کردم و به سمت خونه رفتم. ننه و مهسا با دیدنم دورم کردن. میخواستم بدونن اون 2 روز چه اتفاقی افتاده. منم اونقدر بی‌حوصله جوابشون رو دادم که ننه با هرس گفت خوبه والا. هنوز نرفته تهرون واسه ما قیافه میگیره. خب این آدمیزاد بگو چی شد؟ کیا اومدن و رفتن؟ چی خوردی؟ چی دیدی؟ کجا خوابیدی؟ چی کردی؟ کلافه گفتم جام عوض شده بود اصلا نتونستم بخوابم. الانم خوابم میاد. و خواب رو بهونه کردم تا دست از سرم بردارن. میخواستم تنها باشم و فکر کنم به عواقب فرارم، به حرفای هاجر خانم، به این که میگفت اگه رسوایی به بار بیاد علاوه بر خودم خانواده‌ام هم آسیب میبینن و من انگار تا اون روز جز خودم به هیچ کس و هیچ چیز دیگه‌ای فکر نکرده بودم و حالا با فهمیدن حقیقت سختم بود به حرف محمود گوش بدم و همراهش برم. روزای بعد همش فکرم درگیر بود. لحظه‌ای به خودم حق میدادم که همراه محمود برم و فقط به خودم و زندگیم فکر کنم. به عشقی که انگار رهایی ازش لااقل کار من نبود. لحظه‌ای اما دلم می‌خواست برم تو عمارت تهرون حاجی. برم و عین اعیونا زندگی کنم. با کلی خدم و حشم و طلا و جواهر. همش با خودم میگفتم اگه من با محمود فرار کنم چی به سر خانواده‌ام میاد؟ به سر پسرا، مهسا، ننه و آقا جون. یعنی حاجی تابان فرار منو از اونا میگرفت. اگه بلایی سرشون می آورد چی؟ ننه اما حال روز پریشونم رو گذاشته بود رو حساب نزدیک شدن به مراسم عروسی و مدام میرفت و میومد و میگفت اصلا ترس به دلت راه نده. تو قراره بشی ملکه. بری تو عمارت بزرگ حاجی زندگی کنی. قراره کلی خدم و حشم داشته باشی. اصلا شاید همنشین شاه و ملکه بشی. اینا رو میگفت چون از نعیم خاتون شنیده بود عمارت حاجی فاصله زیادی با کاخ شاه نداره. منم خب سن و سالی نداشتم. البته که اسیر زرق و برق میشدم. البته که وقتی تو آینه به سینه ریز طلایی که تا روی سینم رو پوشونده بود نگاه میکردم پشیمون میشدم از فرار کردن. مخصوصا که محمود چند باری تو حرفاش گفته بود من ته توانم اجاره کردن یه اتاقه و حالا من باید بین عقلی که میگفت درد سر به جون خودت و خانواده‌ات ننداز و دل بده به دل حاجی و برو دنبال زندگیت و قلبی که میگفت مگه آدمیزاد چند بار قراره زندگی کنه، اصلا چند بار قراره عاشق بشه. یکی رو انتخاب میکردم و البته که من تو اون سن اونقدر خام و بچه بودم که حرف دلم رو گوش کردم. تو رویا و خیال سر میکردم. به خیالم با عشق میشد هر سختی رو تحمل کرد. با خودم میگفتم محمود جوونه، کار میکنه، پول در میاره. منم تو خونه آقام سختی کشیدم، نداری کشیدم، نخوردن و نپوشیدن و یاد گرفتم. واسه همین زندگی با محمود واسم سخت نمیشه. و اینطور شد که دلمو یه دله کردم. تصمیمم برای فرار با محمود قطعی شده بود و منتظر شبی بودم که محمود بهم خبر بده تا برای فرار حاضر باشم. 2 روز بعد وقتی از سر تنهایی و بی‌حوصلگی رفته بودم روی پشت بوم تا سرکی به خونه محمود بکشم تو حیاط دیدمش. اما از ترس دیده شدن توسط همسایه‌ها نمیتونستم زیاد بمونم. محمود تا منو دید با عجله بالا اومد. در خرپشت رو باز کرد و خم شد و چیزی رو به سمتم هل داد. آخه پشت بوما به هم چسبیده بود. کاغذی که دور سنگ پیچیده بود درست جلوی پام متوقف شد. ترسیده کاغذ رو برداشتم و به سرعت پایین رفتم و به بهونه مسترا رفتم ته حیاط، چون اونجا تنها جایی بود که میتونستم بدون حضور مزاحم کاغذ رو باز کنم و بخونم. کاغذ مچاله شده رو باز کردم. متن کاغذ کوتاه بود و مشخص. امشب بعد از خوابیدن همه بیا خونه من. قبل از اینکه کسی متوجه نبودت بشه باید از اینجا بریم. ضربان قلبم رفت بالا. کاری که میخواستم انجام بدم تبعات زیادی داشت، اما من همه رو به جون خریده بودم. بعد از خوندن نامه انگار تو دنیای دیگه‌ای سیر میکردم. همش به عواقب فرارم فکر میکردم، به فهمیدن حاجی،
به حال روز ننه و آقا، به رسوایی بعدش. و 1000 بار پشیمون شدم و با خودم گفتم شب که شد میمونم تو اتاقم و نمیرم و بعد از اینم هیچ حرفی دیگه با محمود ندارم. یا نه، اصلا میرم و بهش میگم باهاش فرار نمیکنم. آره، اینجوری بهترم بود. محمودم قید منو میزد و میرفت به زندگیش. و چقدر ساده دل بودم من که فکر میکردم همه چیز به همین راحتی تموم میشه. اما خب وقتی تصمیم گرفتم قید فرار رو بزنم، انگار آرامش به وجودم برگشت. دروغ بود اگه میگفتم ثروت حاجی منو کور نکرده. وگرنه حاجی هیچ امتیازی نسبت به محمود نداشت که بخوام به خاطرش دست رد به سینه مردی که عاشقانه دوستش داشتم بزنم. شب که شد نگرانیم اما بیشتر شد. با خودم گفتم برم و شر این ماجرا رو از سرم کم کنم و دل بدم به دل حاجی تا اینقدر روز و شبم با ترس و دلهره نگذره. ما عادت داشتیم پاییز و زمستون که میشد به جز ننه و آقا بقیه همه تو نشیمن خونه میخوابیدیم. اون شبم من از جامو انداختم جلوی در تا به وقت بیرون رفتن به مشکل نخورم. مدتی صبر کردم و خودمو زدم به خواب که صدای نفسای عمیق مهسا و برادرام خبر از خواب عمیقشون داد و باعث شد چشمامو باز کنم. یواشکی از جا بلند شدم و کلید قفل در حیاط پشتی که بار قبل از توی اون دست کلید بزرگ برش داشته بودم و جایی پنهونش کرده بودم و برداشتم و با 1000 جور ترس از دیده شدن راهی حیاط پشتی شدم و وقتی رسیدم اونجا کلیدو انداختم تو درو باز کردم که یهو تا در باز شد دستی دستمو گرفت و منو کشون تو حیاط. ترسیده دستمو جلوی دهنم گرفتم تا جیغ نزنم. محمود بود. خواست ببوستم که به سختی ازش فاصله گرفتم و زمزمه کردم میخوام باهات حرف بزنم. از عقب کشیدنم بدش اومد چون با دلخوری گفت فکر کردم تو هم عین من دلت تنگ شده. لب گزیدم و دلو به دریا زدم و گفتم نمیتونم باهات بیام. من میترسم. مچ دستمو گرفت و چسبوندم به دیوار و با عصبانیت گفت چی؟ نمیتونی بیای؟ بعدم چونمو محکم با یه دست گرفت و از لای دندونای کلید شدش قرید. مگه دست خودته؟ فکر کردی به همین سادگیه منو وسوسه خودت کنی؟ عاشق و وابستم کنی، مجبورم کنی زمینامو بفروشم، بعد بگی نمیام؟ مگه بچه بازیه؟ اش نشست روی گونم. باورم نمیشد محمود عاشق بیشه اینجوری با هم حرف بزنه و با بغض گفتم واسه خاطر زمینات ناراحتی؟ فشاری به صورتم آورد و گفت به خاطر نارو زدن تو ناراحتم. فکر کردی من از سنگم؟ دل ندارم؟ آدم نیستم؟ لعنتی، من به خاطر تو از همه چیز و همه کس گذشتم. قید دیدن مادرم رو تا ابد زدم که تو به خاطر ترست گند بزنی به همه چی. خیال کردی من میذارم با حاجی زندگی کنی؟ سرشو نزدیک آورد و زیر گوشم زمزمه کرد دیگه که واسه من نجوشه میخوام سر سگ توش بجوشه. محجبین، به روح آقام قسم بخوای بازیم بدی جوری رسوات میکنم که اسمت بیفته سر زبون پیر و جوون این ده. جوری که حاجی که سهله، پسر دیوونه کبرا هم تو رو نخواد. نه، باورم نمیشد محمود اینقدر بتونه بیرحم باشه. اینقدر احمق بودم که فکر میکردم وقتی بهش بگم نمیخوام باهاش فرار کنم تهش از دستم دلخور بشه و بعدم بره پی زندگیش. اما تهدید کردن و اینجور حرف زدن نه، حتی فکرش رو هم نمیکردم. محمود که ترس و سکوت منو دید گفت همین الان برمیگردی خونه. سجل تو هم برمیداری و تا 5 دقیقه دیگه با هر وسیله‌ای که میخوای با خودت بیاری میای اینجا. محجبین، بخوای بازیم بدی بعد میبینی. خیال نکن واسه خاطر عشقی که بهت دارم قید رسوا کردن تو میزنم. تو هنوز منو نشناختی. نمیدونی محمود وقتی چیزی رو بخواد باید اونو مال خودش کنه. بعدم منو چسبون به خودش و محکم و عمیق بوسه‌ای ازم گرفت. تقلا کردم خودمو کنار بکشم اما حریفش نشدم. البته که نمیتونستم منکر میل و آتش خودم بشم. اما ترس کل وجودمو گرفته بود و میخواستم هر چه زودتر از دست این مرد فرار کنم. بعد از اینکه بالاخره دل کند و منو از خودش سوا کرد آهسته گفت تو مال منی محجبین. از امروز تا ابد. به نظرت اگه حاجی بفهمه نامزد عقد کردش، حتی اگه میخواستم خودشو در اختیارم میذاشت، چی کار میکنه محجبین؟ اگه بفهمه یه شب تا خود صبح نامزدش تو بغل من داشته از عشق و عاشقی میگفته چی میشه؟ عاقل باش محجبین. تو هیچ راهی جز اومدن با من نداری. اصلا تو مال هیچ کسی جز من نباید بشی. اینو گفت و کامل رهام کرد. نفسم بند اومده بود و ترس وحشتناکی به جونم افتاده بود و تازه فهمیده بودم چه غلطی کردم. وارد مسیری شده بودم که نه راه پس داشتم نه راه پیش. محمود با جدیت گفت یالا
زود باش تا کسی ما رو ندیده، باید بریم. تا 5 دقیقه دیگه نیای در خونتون رو میزنم و همه چیزو میذارم کف دست آقات. هیچ هم واسه مهم نیست که چه عواقبی واسه خودم داره. مهم اینه که نذارم تو به حاجی برسی. بعدم دستشو گذاشت پشت کمرم و منو هل داد به سمت در. ترسیده برگشتم تو حیاط خودمون. مغزم اما اصلا کار نمیکرد. از یه طرف ترسم از محمود و از طرف دیگه ترسم از فرار کردن. با پاهای لرزون رفتم بغچه‌ای که از قبل حاضر کرده بودم، اما بعد پشیمون شده بودم و دیگه قصد بردنشو نداشتم و برداشتم و با تردید برگشتم سمت حیاط خونه محمود. کارم اشتباه بود. اینو خودم بهتر از هر کسی میدونستم. اما با وجود حرفای محمود راهی دیگه جز رفتن نداشتم. این بیراهه‌ای بود که خودم از اول اشتباهی پاتوش گذاشته بودم و حالا داشتم تاوان اشتباهات خودم رو میدادم. محمود که منو بغچه به بغل دید پیپش رو خاموش کرد و با محبت گفت حالا شدی محجبین حرف گوش کنه خودم. همون عروسکی که عاشقشم. باید هرچه زودتر بریم. و بغچه رو ازم گرفت. انگار فهمی توان راه رفتن ندارم که زیر بازومو گرفت و منو کشون دنبال خودش. صورتم غرق اشک بود و آرزون بود زمان به عقب برگرده تا همون روز اولی که محمود محبتشو به هم ابراز کرد با جدیت باهاش برخورد کنم و نذارم این عشق ریشه کنه تو وجودم. ماشینی که حاجی به محمود داده بود تو حیاط خونه بود. محمود منو سوار ماشین کرد و خیلی زود از اون خونه و بعد از ده خارج شدیم. هنوز هوا تاریک بود و تا روشن شدن هوا و با خبر شدن ننه آقا از نبود من چند ساعتی زمان داشتیم. همش با خودم میگفتم کاش لااقل یه نامه برای مهسا میذاشتم. اینجوری شاید بترسن که یه وقت بلایی سر من اومده باشه. محمود که دید من با اخمای در هم خیره شدم به سیاهی شب، دستمو گرفت و با محبت بوسید و گفت نبینم اخ به صورت محجبینم بشینه. منو ببین. کوتاه نگاش کردم. صورتم هنوز خیس اشک بود. با دست اشک صورتمو پاک کرد و با پشیمونی گفت ببخش عزیز دلم. نمیخواستم اذیتت کنم. منتها اگه با جدیت برخورد نمی‌کردم الان کنارم نبودی. من دوستت دارم. قد جونم میخوامت. تو میدونی مادر من تنها کس من تو زندگیمه. اما من به خاطر تو و عشقی که بهت دارم قید مادرم رو هم حتی زدم. میدونم شاید تا ابد نتونم مادرمو ببینم. اما عشقم به تو اونقدر قوی هست که این چیزا واسم مهم نیست. و انقدر گفت و زیر گوشم حرفای عاشقونه زد و بوسه به دستام زد که کم کم دلخوریم برطرف شد. حالا که کنارم نشسته بود و مست بودم از بوی تنش و حرفای عاشقونش، دیگه پشیمون نبودم از فرار کردنم. دیگه واسم مهم نبود تلخی کردنش. اون لحظه فقط عشقی که داشت ازش حرف میزد واسم مهم بود. اون شب تو اون تاریکی ما تنها ماشین تو جاده بودیم و جاده غرق در سکوت بود و با صدای ماشین ما بود که سکوت شکسته میشد. بعد از مسافتی گلویی صاف کردم و گفتم کجا میریم؟ میریم شیراز. البته قبلش تو یه روستا توقف داریم. یکم استراحت میکنیم و بعد باقی مسیر. باید تا میتونیم از ده خودمون دور بشیم. تا اون موقع من فقط اسم شیرازو شنیده بودم چون ما اهل استان دیگه‌ای بودیم و فاصلمون تا شیراز با ماشین حدوداً 4-5 ساعتی میشد. محمود با محبت گفت بگیر بخواب عزیزم. من به شبیداری عادت دارم. اما تو نه. اذیت میشی. چشمم داشت از خستگی بسته میشد. واسه همین وقتی محمود اینو گفت تو خودم جمع شدم و پتویی که روی صندلی عقب ماشین بود و روی خودم کشیدم و چشم بستم. کم کم با تکونای ماشین چشمم گرم شد و به خواب فرو رفتم. اما چشم که باز کردم هوا روشن بود و ماشین هنوز در حال حرکت. نیم نگاهی به محمود انداختم. چشماش قرمز شده بود و داشت زیر لب ترانه‌ای رو واسه خودش زمزمه می‌کرد. تا دید من بیدار شدم دستمو گرفت و بوسید و گفت خوب خوابیدی محجبینم. وقتی میگفت محجبینم شوق کل وجودم رو میگرفت. بله گفتم و نگاهی به جاده انداختم. الان کجاییم؟ هنوز به روستایی که قرار بود بریم نرسیدیم. زیاد نمونده. شاید نیم ساعت دیگه برسیم. آخه یه دوست قدیمی دارم که اهل اون روستاست و میخوام اگه بشه بریم پیش اون. در ضمن ساعت داره میشه 7. احتمالاً کم کم همه متوجه نبوده تو و بعدم من میشن. 2 ساعتی تو اون روستا میمونیم که هم من استراحت کنم همین ماشینو عوض میکنیم و باز راه میافتیم. گفتم ماشینو چرا عوض کنی؟ خب معلومه دختر خوب. این حاجی خیلی آدم داره این ور اون ور. یهو دیدی از روی پلاک ماشین پیدامون کرد. ماشینو فروختم به همین رفیقم. بهش گفتم ماشین سند نداره. مفت خریدش. ولی بهتر از هیچی بود. کمتر از نیم ساعت بعد محمود با کمک مردی که گوشه ی جاده داشت گله‌شو می‌برد چرا روستا رو پیدا کرد. یه ده دور افتاده و کوچیک با خونه‌های خشتی و زمینای زراعی اطرافش. محمود پرسون
آدرس دوستش رو پیدا کرد و خیلی زود ماشین جلوی یه خونه کوچیک نگه داشته شد. حسابی ضعف کرده بودم، صدقه سر چند ساعتی که هیچی نخورده بودم و دلم می‌خواست یه صبحونه مفصل بخورم. محمود ضربه‌ای به در زد و کمی عقب وایساد. و لحظاتی بعد در خونه باز شد و چشمم به دختر جوونی با چشمای درشت و سیاه افتاد. موهای بلند و مواجش روی شونه‌هاش بود و جلوه قشنگی به صورت گرد و سفیدش داده بود. کنجکاو نگاهی به ما انداخت و گفت: با کی کار دارید؟ محمود مکسی کرد. خونه احمد همینجاست. درسته؟ دختر سری تکون داد و خواست حرفی بزنه که صدای مرد جوونی بلند شد. کیه پری؟ نکنه محموده. و طولی نکشید که مرد زن و کنار زد و در رو باز کرد. تقریبا هم سن و سال محمود بود. تعارف کرد بریم داخل. انگار از کل ماجرا خبر داشت و محمودم حسابی بهش اعتماد داشت. محمود مقداری پول و سویچ ماشین رو بهش داد و مردم به جاش سویچ یه ماشین دیگر رو داد به محمود و گفت: عین رخش خودت که نیست، ولی کار تو راه میندازه. به مولا قسم نتونستم بهترش رو پیدا کنم. واسه همینم 1000 جا رفتم. محمود تشکری کرد و گفت: اگه بشه 2 ساعتی بخوابم، بعد حرکت میکنیم و میریم. مرد محمودو به اتاقی راهنمایی کرد. منم معذب تو نشیمن نشستم. محمود ازم خواست همراهش برم، اما قبول نکردم. یه جورایی انگار تازه فهمیده بودم که در برابر این مرد باید کمی محتاط عمل کنم. 2-3 ساعتی که محمود خواب بود، من کنار زن جوونی که تازه فهمیده بودم زن احمده و یه سالی میشه عروسی کردن موندم. زن جوون از زندگی سخت تو روستا و بیکاری جووناشون واسم میگفت و من داشتم به این فکر میکردم که تو خونمون الان چه خبره. حتما همه از نبود من با خبر شدن. طول میکشید تا بفهمن من و محمود با هم غیب شدیم. اما وقتی میفهمیدن قطعا بلوا به پا میشد. محمود که استراحت کرد و خوابش کامل شد، دوباره راه افتادیم. زن احمدم مقداری غذا برای تو راهمون حاضر کرد و بعد از خوردن صبحونه مفصلی ما رو راهی کرد. این بار سوار ماشین دیگه‌ای شدیم. از ماشین حاجی قدیمی‌تر بود، اما محمود میگفت بالاش کلی پول اضافه دادم. تا رسیدم به شیراز و چشمامو روی هم گذاشتم تا نخوام با محمود حرف بزنم. فکرم به شدت درگیر بود و هرچی میگذشت بیشتر بابت کاری که کرده بودم پشیمون میشدم. از عاقبتی که حاجی قرار بود نصیب خانواده‌ام کنه میترسیدم. از آبرویی که ریخته بودم میترسیدم. شرم داشتم از روی خانواده‌ای که بی خداحافظی ترکشون کرده بودم و حتی برای آخرین بار درست نگاهشون نکرده بودم. از وقت نهار چند ساعتی گذشته بود که محمود گفت رسیدیم شیراز. چشم باز کردم و نگاهی به اطراف انداختم. به شهر سرسبز و قشنگی که تو همون نگاه اول شیفتش شدم. محمود پرسون به سمت یکی از محله‌های وسط شهر رفت. میگفت خودم هم اولین بار پا تو این شهر میذارم. اما تعریفش رو زیاد شنیدم و به نظرم جای خوبی برای مخفی شدن از دست حاجی آدماش باشه. اول برای نهار رفتیم یه غذاخوری جمع و جور و مرتب. محمود کباب سفارش داد و خودش با محبت نشست روبروم. با دست خودش لقمه میگرفت و میذاشت دهنم تا دلخوری که هنوز ته قلبم بود و رفت و رجوع کنه. منم عاشق بودم و دل اینو نداشتم که دلخورش کنم. واسه همین خیلی زود اخمام باز شد و شدم همون محجبین عاشقی که اگه میگفت بمیر میگفتم چشم. بعد از نهار محمود که شقاسی به بدنش داد و کمی به هم نزدیک شد. باید بریم عقد کنیم. حتی شده عقد موقت. یه برگه‌ای داشته باشیم که هر دو به هم محرمیم. وگرنه کسی به همون خونه اجاره نمیده. با شرم سرمو پایین انداختم. فکر محرم شدن با محمود قند تو دلم آب میکرد. تا اون لحظه هر باری که تو آغوشش رفته بودم و هر باری که بوسیده بودم همش با عذاب وجدان بود. اما بعد از محرم شدن میتونستم با خیال راحت خودمو به اون مرد بسپرم. محمود از چند مغازه‌دار سوال کرد تا تونست آدرس ملایی که خطبه عقد میخوند و خونش همون حوالی بود و پیدا کنه. هوا رفته داشت تاریک میشد و ما هنوز جایی برای خوابیدن نداشتیم و محمود عجله داشت که زودتر محرم بشیم. با راهنمایی مرد مسن مغازه‌دار به سمت خونه ملا حسین حرکت کردیم. روحانی تقریباً 70 ساله که خطبه عقد رو جاری میکرد. اونطور که متوجه شده بودم توی خونه جمع و جور و مرتب کنار عروس و پسرش زندگی میکرد. لباس مخصوص ملا تنش بود و صورت نورانی داشت. با راهنمایی روبروش نشستیم. محمود سجل خودم و خودشو به دستش داد و گفت حاجی اگه بشه خطبه عقد ما رو زودتر بخونی ممنونت میشم. وقتی گفت حاجی دوباره یاد ده و ننه و آقام افتادم. کاش میتونستم خبری ازشون داشته باشم. یعنی حاجی فهمیده بود نامزدش فرار کرده یا نعیم خاتون فهمیده بود دختر چشم عسلی که پسرش عروسک صداش میکرد من بودم. ملا حسین نگاهی به سجل انداخت و گفت پدر زوجه کجاست؟ محمود دست باچه گفت پدرش نیست.
یعنی پدر نداره. اما برای عقد دوشیزه نیاز به اجازه پدر یا اجازه ولی قانونی یعنی پدر بزرگ یا عمو هست پسرم. در صورتی که پدر و ولی قانونی نداشته باشه باید گواهی فوت بیارید. وگرنه من نمیتونم خطبه‌ای بخونم. محمود دستپاچه گفت خب عقد موقت بخونید حاجی. مولا حسین نگاه تندی بهش انداخت. من حاجی نیستم جوون. این دخترم دوشیزه است. اگه زن بیوه یا مطلقه بود عقد تو میخوندم. اما برای دوشیزه نمیتونم. هم غیر قانونیه هم غیر شرعی. باید اجازه باشه. محمود مکسی کرد و گفت دوشیزه نیست مولا حسین. عقد کرده یکی دیگه بوده. یعنی چطور بگم؟ عقدشو که خوندن خودش بله نگفته. جاش بله گفتن. منتها خودش راضی نبوده. مولا حسین سجلا رو روی میز کوچیک روبروش گذاشت و گفت خب چرا ثبت نشده؟ جای اسم همسر تو سجلش خالیه. خب به ثبت نرسیده طلاقش دادن مولا. مولا حسین بی‌حوصله گفت به هر حال باید سند و مدرک داشته باشید. وگرنه نه من نه هیچ کس دیگه‌ای نمیتونه خطبه عقد شما رو بخونه. شما هم جای بحث کردن برو پدر این دختر رو بیار یا یکی که بتونه اجازه عقد بده. محمود کمی نزدیک شد. مقداری پول از جیبش در آورد و با صدای آرومی گفت مولا من پدر ندارم. شما جای پدر من. در حق من پدری کن این خطبه رو بخون. کارم گیره به مولا. شما راضی میشی من دست این دختر رو بگیرم بدون محرمیت ببرمش زیر یه سقف؟ اگه خدای نکرده فعل حرومی صورت بگیره شما گناهشو گردن میگیرید. یعنی ما نمیدونیم آقاش کجاست. وقتی بچه بوده آقاش ولشون کرده و رفته. ننش هم چند سال بعد شوهر کرده و از این شهر رفته. این دختر تو خونه این همسایه و اون همسایه بزرگ شده. سختی کشیده. اصلا کسی رو تو این دنیا نداره که بیاد رضایت بده واسش. مردی که تو خونش بزرگ شده میخواست در قبال پول این دختر شوهر بده به مردی که 40 سال ازش بزرگتر بوده. شما این خطبه رو نخونی زندگی این دختر نابود میشه. میدنش به مردی که جای آقاشه. مولا نیم نگاهی به من انداخت و با تردید گفت این جوون راست میگه دختر. ننه و آقا نداری؟ در حالی که بغض به گلوم چنگ انداخته بود و واقعا نمیدونستم محمود چطور همچین داستانی تو ذهنش ساخته، نفس عمیقی کشیدم و بله آرومی گفتم و 1000 بار تو دلم توبه کردم بابت دروغایی که تو اون مدت گفته بودم، بابت گناهایی که کرده بودم. مولا با عصبانیت دست محمودو پس زد و گفت نیاز به پول نیست جوون. برو از محله‌ای که زندگی میکنه 2 ریش سفید بیار که حرفتو تایید کنن. بعدش من خطبه رو میخونم. با صدای لرزونی گفتم ما اهل اینجا نیستیم مولا. چطور بتونیم برگردیم به شهرمون و کسی رو بیاریم؟ من اگه برگردم اونجا مردی که پیشش بزرگ شدم و مردی که میخواست به زور عقدم کنه زندم نمیذارن. مولا با تردید گفت حرف شما با هم نمیخونه دختر جون. این جوون میگه تو عقد کرده بودی و طلاقت دادن. تو میگی مردی که میخواست به زور عقدم کنه اگه بفهمه زندم نمیذاره. بالاخره عقدش شدی یا نه؟ لب گزیدم و گفتم عقد کردم اما موقت بود. ولی برای همون موقتشم من بله نگفتم و کسی غیر از من جان بله داد. عقد موقت 6 ماهه بود. مدتش که تموم شد من دیگه نموندم تا تمدیدش کنم. یعنی نمیخواست تمدید کنه. قرار بود 10 روز دیگه عروسیمون باشه. میخواست تو همون مراسم عروسی خطبه عقد دائم جاری کنن. ولی من نموندم. مولا اون مرد هم سن آقام بود. حتی بزرگتر. واسه خاطر پولش مجبورم کرده بودن زنش بشم. منم جای دختر شما. اگه برگردم ده سندم نمیذارن. من پیش قوم مادریم بزرگ شدم. با 1000 جور طعنه و کنایه. این جوون مردونگی کرده در حقم. عین گل مراقبم بوده تا امروز. الانم اگه اصرار به عقد داره واسه خاطر اینه که از مردونگیش به دور بوده که بخواد بی محرمیت دست به دختری بزنه که دوستش داره. شما پدری کنید در حق ما این خطبه رو بخونید. بذارید ما هم بریم دنبال زندگیمون. مولا تردید داشت. طولانی مدت سکوت کرد و خیره شد به دفتر بزرگی که روبروش بود. نیم نگاهی به محمود انداختم. شرمنده بودم از این همه دروغی که به هم بافته بودم. ولی چاره‌ای نداشتم. همون روزی که دروغ اولو گفته بودم باید به اینجاشم فکر می‌کردم. به این که باید 1000 دروغ دیگه بعد از دروغ اولم بگم. مولا بعد از سکوتی طولانی مدت با تردید گفت من دنبال دردسر نیستم جوون. خوندن این خطبه هم ممکنه منو به دردسر بزرگی بندازه. منتها نمیخوام گناهی گردنم باشه. خطبه عقدو میخونم. اگه میخوای دائم، اگرم نه موقت. محمود سری گفت دائم مولا. اگه خطبه دائم بخونید ما رو یه مدیون خودتون میکنید. مولا حسین عروس و پسر و نوش رو صدا زد تا به عنوان شاهد عقد ما حضور داشته باشن. خطبه عقدو که شروع کرد بخوندن حس کردم این راه دیگه برگشتی نداره. داشتم فرسنگ ها دور از خانوادم زندگی جدیدی رو شروع میکردم و چقدر جای خالیشون عذابم میداد.
هر چقدرم بعد بالاخره خانواده‌ام بودن. ملا از محمود خواست مهریه رو مشخص کنه. محمود مکسی کرد و گفت 20 اشرفی ملا. بعدم خم شد سمت من و گفت راضی هستی عزیزم؟ بله یارو میگفتم. حتی اگه میگفت یه اشرفی بازم راضی بودم. من کل زندگیمو به این مرد باخته بودم. حالا مهریم چه یه اشرفی چه 100 اشرفی چه فرقی به حال من میکرد. ملا کلافه مشغول خوندن خطبه شد. انگار که نه دلش راضی میشد خطبه رو بخونه، نه میتونست بدون خوندن خطبه ما رو راهی کنه. خطبه که خونده شد به یاد ننه و آقا افتادم. به یاد مسا، پسرا و چقدر جاشون کنارم خالی بود. دستمو مشت کردم و سعی کردم جلوی خودمو بگیرم و اینقدر گریه نکنم. به قول ننه شگون نداشت سر عقد اینقدر گریه. ملا منتظر جواب مثبتم بود. نیم نگاهی به محمود انداختم. نگران به نظر می اومد. نگاش که کردم آهسته گفت به روح آقام قسم نوکری تو میکنم. خوشبختت میکنم مهجبینم. رو گرفتم ازش. نفس عمیقی کشیدم و چشم بستم و دلو زدم به دریا و با کمی تردید بله گفتم. عروس ملا تفلک کل کوتاهی کشید و مشتی نقل ریخت رو سرم. بعدم کمی توی دستم ریخت و گفت بخور دختر جون. دهنتو شیرین کن، انشالله عاقبتت شیرین باشه. از پس پرده اشکی که چشمامو پوشونده بود و نمیخواستم اجازه بدم بریزه، خیره شدم به نقلای سفید تو دستم. جواب سوالی که تو سرم بود و نمیتونستم بدم. اینکه واقعا عاقبت به خیر میشدم، اونم بدون دعای پدر و مادر، بدون حضور خواهر و برادرام. نمیدونم. جواب این سوالو فقط زمان بهم میتونست بده. نقلی تو دهنم گذاشتم. نقل شیرین بود اما دهن من تلخ عین زهر. از خونه ملا که بیرون زدیم، هوا کاملا تاریک شده بود و شهر خلوت. محمود پیشنهاد داد بریم مسافرخونه و یه شب اونجا بمونیم و روز بعد بریم دنبال پیدا کردن خونه. مخالفتی نکردم. همه چیزو به خودش سپرده بودم و دنبال راه اون بودم. اون شب توی مسافرخونه کوچیک تو کوچه پس کوچه های یکی از محله‌های وسط شیراز اتاقی اجاره کردیم. یه اتاق 2 تخته مرتب و تقریباً تمیز. خسته از روز عجیبی که داشتیم روی تخت نشستم. انگار تازه فهمیده بودم چی کار کردم و یه جورایی ترس به جونم افتاده بود. محمود تخت‌ها رو چسبون به هم. کیف و وسایلو گذاشت یه گوشه و پیراهنشو از تن در آورد. یه زیرپوش آبی رنگ تنش بود و من تمام تلاشمو می‌کردم تا چشمم خیره به هیکل ورزیدش نشه. کنارم نشست. دست گذاشت روی دستم و آهسته نوازشم کرد. دلم لرزید. این مرد حالا شوهرم بود. محرمم بود. البته اگه اون همه دروغی که سر عقد گفته بودی محرمیتی باقی گذاشته بود. چون ملا حسین واضح گفته بود اگه پدر راضی نباشه عقد باطله. تنم گر گرفت و وقتی بغلم کرد و بوسه های ریزی به گردنم زد دلم میخواست فرو برم تو بغلش. با وجود تمام اتفاقاتی که افتاده بود من مردی که داشت آهسته آهسته بهم نزدیک و نزدیکتر میشد رو از جونم هم بیشتر میخواستم. حرم نفسای داغش که به گردنم میخورد حالمو دگرگون میکرد. من پر از شوق رسیدن بودم و اون 100 برابر بیشتر از من و من در برابر اون همه خواستنش نمیتونستم مقاومت کنم. به قول خودش تا اون روزم به سختی جلوی خودش رو گرفته بود و نخواسته بود بدون محرمیت بهم دست بزنه. هرچند که تو اون مدتم کم بغلم نکرده بود و نبوسیده بودم. زیر گوشم آروم زمزمه کرد اجازه هست مهجبینم. سعی کردم فراموش کنم مسیری که طی کرده بودیم تا به اون نقطه برسیم و دلمو یه دله کردم و دستم که تو دستش بود و فشردم و بله آرومی گفتم. تو آغوشش که رها شدم انگار همه چیزو فراموش کردم. عقدم با حاجی رو، طلاهایی که بهم هدیه داده بود، عمارت تهرونش که همه تعریفشو میکردن و میگفتن کم از قصر پادشاهی نداره، خدم و حشمی که قرار بود بهم خدمت کنن، همه رو فراموش کردم و دنیام و مأمنم شد آغوش مردی که با تمام وجودم میخواستمش. سهم من از اون دنیا نه پول و ثروت بود، نه عمارت و خدم و حشم. من از اون دنیای بزرگ فقط مردی رو میخواستم که منو صفر در آغوش گرفته بود و آروم آروم روی سرم بوسه میکاشت. حالم خوب بود. به قدری خوب بود که میتونستم به جرئت بگم تو عمرم اونقدر خوب نبودم. همونطور که تو بغلش خوابیده بودم آهسته گفت بخواب مهجبینم. میدونم لیاقتت بیشتر از اینا بوده. حقت نبود که شب عروسی تو توی مسافرخونه بگذرونی. ببخش که توانم در همین حد بود. ببخش که نتونستم طاقت بیارم تا یه خونه اجاره کنم. دلم نمیخواست شرمنده من باشه. واسه همین خجالت رو کنار گذاشتم و دستشو حلقه کردم دور کمرم و بدون اینکه نگاش کنم گفتم این حرفا رو نزن محمود. امشب بهترین شب زندگیم بود. و سرم رو روی شونه مردونش گذاشتم و زودتر از چیزی که فکرشو میکردم به خواب عمیقی فرو رفتم.
چشم باز کردم، آفتاب از لای پرده کرم رنگ اتاق تا وسط اتاق اومده بود و ساعت قدیمی روی دیوار ساعت 12 ظهر رو نشون میداد. محمودم کنارم غرق خواب بود. آهسته دست محمودو کنار گذاشتم و سری لباسامو عوض کردم و با فکر اینکه بعداً اون ملحفه روی تشکمون رو بشورم لبه تخت نشستم. همزمان درگیر دو حس متفاوت بودم. بخشی از وجودم غرق شادی و شوق بود و بخش دیگه ی وجودم پر از ترس و دلهره. جلوی آینه کوچیک اتاق ایستادم و موهای بلندم رو شونه کردم. حین شونه کردن موهام بود که محمود کش و قوسی به تنش داد و از جا بلند شد. از شدت شرم حتی نمیتونستم نگاش کنم. سرم و پایین انداختم و به شونه کردن موهام ادامه دادم. محمود به هم نزدیک شد. دست انداخت دور کمرم و سرشو فرو برد توی موهام و بوسه‌ای به گردنم زد. با این کار شوقی کل وجودمو گرفت. این مرد میتونست با یه بوسه کل قصه های منو دود کنه و به هوا بفرسته. سرمو تکیه دادم به تنش و چشم بستم. نوازش دستهاش منو به خلسه میبرد. زیر گوشم آروم زمزمه کرد: عاشقتم مهجبین، خیلی بیشتر از قبل. نفسم به نفست بنده. دیشب تا نیمه های شب خوابم نبرد. هر بار چشم باز میکردم و صورت عین قرص قمرت رو میدیدم به قدری هیجان زده میشدم که ضربان قلبم بالا میرفت. باورم نمیشد دختری که توی نگاه دل و دین بهش باختم حالا تو بغلم خوابیده باشه. مخلوطی از شرم و شوق مانع این میشد که حتی سرم و بالا بگیرم و نگاش کنم. محمود بعد از کلی نوازش کردن و بوسه زدن به سرم بالاخره رضایت داد و لباس پوشید و از اتاق بیرون زد تا نهار بگیره و بیاد. ظرف کبابو که گذاشت جلوم از بوی غذا ضعف کردم. محمود نشست کنارم و قاشقو پر از پلو کرد و کبابو گذاشت روش و گرفت جلوی دهنم. خجالت زده گفتم: ممنونم، اما خودم میخورم. ابروی بالا انداخت و با جدیت گفت: رنگ به صورت نداری، بخور جون بگیری جونم. با شوق غذایی که مسیح بهشت میداد و خوردم. برام مقداری دل و قلب هم گرفته بود و لابلای قاشقای پر از پلو و کباب بخوردم میداد. غذا که تموم شد انگار جون به تنم برگشت. محمود مشتی آجیل گرفت جلوم و گفت: ببخش منو مهجبین، تو لیاقتت بیش از این هاست. دلم میخواست صبح عروسی ننم برات کاچی و حلوا بیاره. نن سینی صبونه بفرسته واسمون. حیف که اون مردک پیری زودتر از من تو رو دید و دست گذاشت رود. اینا رو گفت و دراز کشید و همونطور که پیپ میکشید اشاره کرد برم سمتش. خزیدم تو بغلش و چشم بستم. اونم مشغول نوازش کردن موهام شد و گفت: اولین باری که دیدمت وقتی فهمیدم نامزد حاجی هستی انگار دنیا رو سرم خراب شد. چشمات آدمو جادو میکرد مهجبین، جوری که دیگه هیچ کدوم از کارام دست خودم نبود. منی که ادعام میشد آقا و نوکر خودمم و از احدی دستور نمیگیرم واسه خاطر یه بار دیدنت جلوی حاجی گردن کش کردم تا کارای مراسمو به من بسپاره. واسه خاطر یه بار دیگه دیدن چشمات اومدم دستبوسی خان تا اون 2 روزی که اونجا هستی نزدیکت باشم. مهجبین، من خوب میدونم تو برای بودن کنار من از چه چیزایی گذشتی، ولی منم کم سختی نکشیدم. میخوام بدونی هر اتفاقی بعدها بیفته عشق بین من و تو قرار نیست از خوش تغییری بشه. ما قراره تنها زندگی کنیم، انگار که هیچ کسی رو تو این دنیا نداریم. ممکنه با دردسرای زیادی روبرو بشیم. ازت میخوام تو این مسیر قوی باشی، همراه باشی و یادت نره برای رسیدن به هم از چه روزای سختی عبور کردیم، از چه چیزایی که نگذشتیم. سکوت کرده بودم و به حرفاش فکر میکردم. تنها بودن شاید به حرف ساده بود، اما شک نداشتم قرار بود روزای سختی رو پشت سر بذاریم. محمود از من خواست تو مسافرخونه بمونم و بعد خودش برای پیدا کردن خونه مناسب از مسافرخونه بیرون رفت. شب وقتی با شام برگشت خسته از گشتن و نتیجه نگرفتن کنارم نشست و گفت: با پولی که من میخوام خرج کنم نمیتونم یه خونه دربست بگیرم. تو بهترین حالت ممکنه بتونم یه اتاق توی خونه اجاره کنم. اگه بخوام یه خونه دربست بگیرم باید کل پولی که از ده آوردم و خرج کنم. از اونور معلوم نیست تا کی بیکار باشم و مجبور شم از جیب خرج کنم. گفتم: خب خونه دربست نگیر، یه اتاق توی خونه هم باشه کافیه. قبلا هم همینو بهم گفته بودی. محمود کلافه چنگی به موهاش زد. دوست ندارم ببرم توی خونه شلوغ که 1000 جور آدم توش زندگی میکنه. آخه قرار بود تو بری توی عمارت حاجی زندگی کنی. اون وقت حالا من ببرم توی اتاق، اونم توی خونه‌ای که 10 نفر با هم زندگی میکنن. لبخندی زدم و گفتم: ای بابا، یه جوری میگی انگار از بچگی عمارت نشین بودم. خوب خونه زندگی ما رو خودت دیدی آقا محمود. نترس، من خوب بلدم با قناعت زندگی کنم. خونه زندگی حاجی هم ارزونی اونی که دلش گیر مال دنیاست. خودشو سر داد و اومد کنارم و منو محکم تو بغلش کرد و بوسه‌ای به گونم زد و زمزمه کرد:
اون وقت دل تو گیره چیه؟ نگاش کردم. به مردمک چشماش خیره شدم و با صداقت گفتم گیره تو. خندش عمیق‌تر شد. فشاری به کمرم آورد و این بار بوسه عمیق‌تری ازم گرفت. و با سرخوشی گفت آخ که من قربون این شیرین زبونیات بشم. اون شب هم تو مسافرخونه موندیم و قرار شد صبح که شد محمود بره دنبال اجاره یه اتاق. گفت میرم خونه ها رو میبینم، هر کدوم پسندم بود بعد تو رو هم میبرم تا انتخاب کنی. منم با اینکه حوصله‌ام تو اون اتاق سر میرفت اما حرفی نزدم رو حرفشو. گفتم میمونم تا بیاد. 3-4 ساعتی از رفتنش گذشته بود و من خسته از دراز کشیدن و فکر و خیالای بیخود داشتم برای چندمین بار ساک وسایلمون رو مرتب میکردم که محمود برگشت. از چهرهش مشخص بود تونسته اتاقی که میخواد و پیدا کنه. با دیدنم دستاشو به هم کوبید و گفت یه جای خوب پیدا کردم. چادرتو سرت کن بریم ببینیم. چشمی گفتم و سری حاضر شدم و خواستم ماتیکی به لبم بزنم که محمود اخم کرد و گفت نزن محجبی، تو خیلی قشنگی. همینجوریم چشما رو خیره میکنی. حالا آرایشم کنی؟ واویلا. بازم چشم گفتم. این مرد جونمم میخواست، من جز چشم جوابی براش نداشتم. محمود محکم گونم و بوسید و دستم و گرفت و از مسافرخونه بیرون زدیم. شیراز شهر قشنگ و پردار و درختی بود. هوا سرد بود و برگ زرد درخت‌ها جلوه قشنگی به شهر داده بود. اتاقی که محمود پسندش شده بود زیاد با مسافرخونه فاصله نداشت. از چند تا کوچه رد شدیم تا بالاخره محمود جلوی در بزرگ سبز رنگ از حرکت ایستاد و گفت همینجاست. خوبیش اینه کلاً 5 تا اتاق داره. 2 تاش واسه صاحب خونه است، 3 تای دیگر رو اجاره داده. یعنی سر جمع 4 تا خانواده ایم. بعضی خونه ها تا 10 تا خانواده هم توشون بود. اما این به نسبت خلوت‌تره. این اتاقی هم که من دیدم 10 روز قبل خالی شده. اون 2 تای دیگه هم دست 2 تا خانواده دیگه است. از باقی خونه ها خلوت‌تره. آخه تو بعضی از این خونه ها می‌دیدم جوون مجردم هست. اینا رو گفت و ضربه‌ای به در زد. کمی بعد زنی قد بلند با اخمی که انگار جزء ثابت صورتش بود در رو باز کرد. با دیدن ما کمی اخمش باز شد و گفت بعد تو یه خانواده دیگه هم اومدن جوون. من گفتم قول خونه رو به کسی دادم، بیا اگه زنت پسند نکرد بسپرم اونا بیان واسه اجارش. همین که وارد شدیم حیاط خونه به دلم نشست. یه حوض وسط حیاط بود و 2 تا درخت دو طرف حوض. 3 تا اتاق روبروی در ورودی بود و 2 تا دیگه کنج حیاط. یه مطبخ هم سمت دیگه ی حیاط بود که حسابی بزرگ و جادار بود. حموم و مسترا هم ته حیاط بود و خوبیش این بود که به حیاط هستی دید نداشت. با اشاره زن به سمتی که از اتاقای کنجی رفتیم. یه اتاق تقریباً 18 متری. مرتب و جمع و جور. کفش موکت سبز رنگی انداخته بودن که زیادم کهنه نبود. دیوارا هم مشخص بود که به تازگی رنگ شده و کلاً وضعیت اتاق خیلی خوب بود. و چون اتاق بزرگ بود راحت میشد با پرده اتاقو 2 قسمت کرد و قسمت پشتی رو بذاریم واسه لحاف دوشک و وسایلمون. محمود نزدیکم شد و گفت چطوره محجبینم؟ پسندت شد؟ زن با شنیدن حرف محمود رو ترش کرد و غرغری زیر لب کرد. بی توجه بهش با شوق گفتم خیلی خوبه، همینو اجاره کنیم. محمود نفس راحتی کشید و رو به زن صاحب خونه گفت ما پسندمون شد. آقا ایرج کی میاد واسه نوشتن قرار داد. زن سری تکون داد. برید وسایلتون رو بیاری، تا اون موقع ایرجم اومده. اونقدر بابت پیدا کردن خونه هیجان داشتیم که دیگه صبر نکردیم و تندی رفتیم وسایلمون رو از مسافرخونه برداشتیم. اتاقو تحویل دادیم و برگشتیم سمت خونه. محمود مشغول نوشتن قرارداد و مرد صاحب خونه شد و منم سعی کردم همون وسایل اندکو تو اتاق مرتب بچینم. منتها کم و کسری زیاد داشتیم و من نمیدونستم اصلاً محمود اونقدری پول داره که بتونیم کم و کسری رو بخریم یا نه. نیم ساعت بعد محمود اومد و ازم خواست حاضر شم بریم سمت بازار. سری چادرمو سرم کردم و روی تیکه کاغذ لیست وسایل ضروری که لازم داشتیم و نوشتم و راهی بازار شدم. دیدن بازار وکیل با اون عظمت و قشنگیش منو به شوق آورده بود. جنب و جوش مردم، بازاریایی که تلاش می‌کردن به بهترین شکل جنسشون رو به مردم عرضه کنن، زن و مردایی که با سرخوشی مشغول خرید بودن، همه واسم جدید و جالب بود. 2 دست رخت خواب خریدیم، 2 تا قابلمه و کاسه و بشقاب و قاشق و چنگال. یکم هم خورده ریز و مواد غذایی. همه رو باره‌گاری کردیم و آوردیم تا ماشین. و بعد برگشتیم خونه. اونقدر ذوق داشتم که با وجود خستگی همین که رسیدیم یکم سیب زمینی و پیاز برداشتم و با راهنمایی زنی که اتاقش کنار اتاق ما بود به قول خودشون 2 پیازه آلو درست کردم. زن همسایه حدوداً 22 سالی داشت. قد کوتاه بود و گندمگون با چشمای سیاه و خالی گوشه لبش که چهره‌ش رو با مزه کرده بود. شوهرش نجار بود. البته شاگردی میکرد. 2 تا پسر شر و شیطونم داشت که بزرگ 7 سالش بود و کوچیک 3 سالش.
همونطور که داشتم غذا رو درست می‌کردم نشست کنارم و آمار تک تک اتاقا رو بهم داد. آقا ایرج صاحب اصلی این خونه است. با زنش فاطمه خانم و 2 تا دختر و 1 پسرش همینجا زندگی میکنن. دخترها یکیشون 10 ساله است، یکیشون 8 ساله، پسرش هم حدوداً 6 ساله. آدمای بدی هم نیستن. اما خب فاطمه خانم نه که صاحب خونه است، یکم خودشو میگیره و زیاد با اهالی خونه دمخور نمیشه. 2 تا اتاق بزرگه روبروی در واسه خودشونه. اتاق کناری هم مال عباس آقا و زنشه. اونا هم عین شما تا عروس اومدن. زینت زن عباسو میگم. 19 سالشه. 2 سال ازدواج کردن، الانم آبستنه. اوف، نگم واسط از ناز و اداش. یه جوری خودشو واسه شوهرش لوس میکنه، انگار اولین و آخرین زنیه که شکمش بالا اومده. از حرفای فرنگیز خندم گرفته بود. جوری ادای زینتو در می آورد که آدم روده بر میشد از خنده. تهش هم خودش کمکم کرد غذا رو درست کنم. وقتی هم از خانواده‌ام سوال کرد، عین حرفایی که واسه مولا حسین گفته بودم و تحویلش دادم. اونم کلی واسم قصه خورد که چرا منو با این سن و سال می‌خواستم بدم به یه مرد 60 خورده ساله و اصلا حق داشتم که فرار کنم و پناه ببرم به مردی که به قول فرنگیز عشق از نگاهش مشخص بود. زندگی جدید ما زیر سقف همون اتاق کوچیک شروع شده بود. کم کم با همسایه‌ها خو گرفتم و انگار یادم رفت خانواده‌ای داشتم که حتما نگران و چشم انتظارم هستن. دین و دنیا محمود بود. شده بود پدر و مادر و خواهر و برادرم. اونقدر دوستش داشتم که زنای همسایه واسم دست میگرفتن. میگفتن اول زندگیه و عاشقیاش. 4 صباح که بگذره دیگه چشم دیدن همدیگر رو ندارید. اما عشق من به محمود روز به روز بیشتر میشد. 10 روز بعد از ساکن شدنمون تو اون اتاق بود که محمود تونست با کمک عباس آقا که تو همون خونه با زن پا به ماهش زندگی میکرد یه کار مناسب پیدا کنه. عباس آقا تو مکانیکی کار میکرد. محمودم یه چیزایی از تعمیرات ماشین سر در می آورد. واسه همین بود که بعد از 4-5 روز آموزش دیدن تو دست عباس آقا و صاحب کارش تونست حسابی تو کار حرفه‌ای بشه. زندگی خوبی کنار هم داشتیم. عشق بینمون اونقدر زیاد بود که هیچ وقت هوس برگشت به ده رو نمی کردم. فقط گاهی وقتا که تنها می شدم خیالم پر می کشید به ده. تو خیالم به این فکر می کردم که حاجی بعد از فرار من چی کار کرده. نعیم خاتون بعد از فهمیدن ماجرای عاشقی پسرش حسش نسبت به من چیه؟ 1 ماهی از ساکن شدنمون تو اون خونه گذشته بود و هوا حسابی سرد شده بود. یادم اوایل زمستون بود و درد زایمان زینت شروع شده بود و صدای جیغای ضعیفش پیچیده بود تو حیاط خونه. نیمه شب بود و من از شدت نگرانی خواب چشمم نمی اومد. سرم رو بازوی محمود بود و تو سرم 1000 جور فکر. داشتم به بچه دار شدن فکر می کردم. یه پسر درست شبیه به محمودم. و به خاطر همین فکر و خیالات اونقدر تو بغل محمود تکون خوردم که بالاخره از خواب بیدار شد. وقتی فهمید بیدارم نیم خیز شد و با تعجب گفت بیداری چرا؟ زن عباس هنوز نزاییده؟ نوچی کردم و گفتم بیچاره خیلی درد کشیده. هنوز صدای نالش میاد. فکر کنم رفتن یه قابله دیگه آوردن. محمود همون جور گیج و من گفت بگیر بخواب عجب اینجا. چونمو گذاشتم روی سینه‌ش رو گفتم محمود. چشماشو نیمه باز کرد و گفت جون محمود. اینجوری میگی محمود نصف شبی کار دستت میدم و خندیدم و گفتم تو دوست داری ما هم بچه داشتیم؟ مکس کوتاهی کرد و موهای پریشون روی صورتمو کنار زد و آروم گفت اگه قرار باشه بابت بچه دار شدنم محجبینم اینقدر درد بکشه نه، تا 100 سال سیاه بچه نمیخوام. اخ میکردم و گفتم یعنی چی؟ نمیشه که اصلا بچه دار نشد. بعدم همه که اینجوری درد نمیکشن. زینت ناز و اداش زیاده. من زایمان خاله کوچیکمو یادمه. سر افطار نشسته بودیم و داشتیم افطار میکردیم که خالم دردش گرفت. شاید باور نکنی. هنوز سفره افطار پهن بود که صدای گریه بچهش پیچید تو خونه. اینقدر راحت زایمان کرد که نگو. حالا خدا رو چه دیدی؟ شاید منم شدم عین اون. موهامو به هم ریخت و خوابالود گفت بگیر بخواب دختر خوب. بعداً در مورد بچه حرف میزنیم. حرف محمود تموم نشده همون لحظه صدای گریه بچه پیچید تو گوشم. هیجان زده از جا بلند شدم و گفتم من برم بچه زینت رو ببینم. و همون ندادم محمود مخالفت کنه. چارقدی روی سرم انداختم و دویدم بیرون. فرنگیس و فاطمه خانوم جلوی در اتاق بودن و انگار عباس آقا تازه رفته بود داخل. با شوق رفتم نزدیک فرنگیس خانوم و گفتم به دنیا اومد بالاخره. فرنگیس با چشمای قرمز شده از گریه به سمتم برگشت و گفت آره جونم. منتها قابله میگه زینت حالش خوب نیست. میگه ناخوشه. دعا کن دووم بیاره. دختر بیچاره چقدر زحش کشید.
لاور چیدم و بغض کرده گوشه‌ای نشستم. کمی بعد عباس آقا با حالی پریشون بیرون اومد و بدون اینکه نگاهی به ما بندازه از خونه سری زد بیرون. با رفتنش هر سه به سمت اتاق رفتیم. زینت با رنگ و رویی پریده و بیجون روی تشک دراز کشیده بود و انگار که روح به تن نداشت زن بیچاره. کنارش نشستم و با غصه نگاش کردم. تو اون 1 ماه خیلی به هم نزدیک شده بودیم. تفاوت سنیمون کم بود و حرف برای گفتن زیاد داشتیم. مخصوصاً که عباس آقا و محمود یه جا کار می‌کردن و رفتن و اومدنشون با هم بود. واسه همین ناخودآگاه ما به هم زیادی نزدیک شده بودیم. دست سرد زینت رو گرفتم و با بغض گفتم زینت جون درد داری؟ زینت ناله‌ای کرد و چشم بست. مادرش و مادر شوهرش عین ابر بهار گریه می‌کردن و توان آروم کردن بچه رو نداشتن. از جا بلند شدم و بچه رو ازشون گرفتم. یه دختر شبیه قرص ماه تو بغلم بود در حالی که مادرش داشت با مرگ دست و پنجه نرم می‌کرد. با حالی خراب نزدیک پنجره شدم و از لایه پرده نگاهی به ماه کامل آسمون انداختم. دخترک رو کمی تکون دادم تا آروم بگیره و از ته دلم دعا کردم تا زینت زنده بمونه و بزرگ شدن و عروس شدن بچه‌شو ببینه. بچه به سختی با کمی آب قند و جوشونده‌ای که به خوردش دادن بالاخره آروم گرفت. مادر زینت هم بچه رو برد و گوشه اتاق خوابوند و برگشت بالای سر دخترش. با غصه جلو رفتم و گفتم بهتر نیست ببریدش مریض خونه؟ رنگ به صورتش نمونده. قابل اخم میکرد. مریض خونه مگه میخواد چیکار کنه واسش دختر؟ داروی گیاهی دم کردم. بخوره بند میاد انشالله خوب میشه. لاور چیدم و سکوت کردم. فاطمه خانم با همون اخم و جدیت همیشگی خودش جلو اومد و گفت سکینه خانم این دختر لاجونه. اون به تن نداره. اگه یه وقت بلایی سرش بیاد گردن توه. واسه چی نبرنش مریض خونه؟ عروس دایی خودم تو همین حال و روز بود. قابل گفته بود طلوع صبح نمیبینه. منتها بردنش مریض خونه 2-3 روز خوب شد. بعدم رو کرد به مادر و مادر شوهر زینت و گفت یالا پاشید. از من میشنوید دست نکنید. شیراز بهترین مریض خونه رو داره. من شنیدم چه طبیبای خوبی اونجا هستن. بلند کنید این دختر رو ببرید اونجا. ما مراقب بچه هستیم. مادر زینت با نگرانی گفت این موقع شب چطور ببریمش فاطمه خانم؟ عباس که زد از خونه بیرون. انقدر حالش بد بود نمیدونم اصلا از کجا پیداش کنیم. فاطمه خانم به سمتم برگشت و گفت پاشو دختر پاشو برو شوهرتو بیدار کن. جز اون کسی تو این خونه ماشین نداره. بگو بیاد این زنو ببره مریض خونه. منم ایرج رو صدا میزنم بره پی عباس. فرنگیست تو هم مراقب بچه باش. چشمی گفتم و دویدم سمت اتاقمون. محمود غرق خواب بود. اونقدر صداش کردم تا بالاخره چشم باز کرد و با گیجی گفت مگه زینت نزایید؟ چرا تو هنوز بیداری پس؟ و خواست دوباره بخوابه که مانع شدم و گفتم محمود جانم یالا پاشو باید زینت رو ببریم مریض خونه. حالش اصلا خوب نیست. عباسم گم و گور شده. محمود غرغر کنان از جا بلند شد و گفت زن یکی دیگه زایده من ببرمش مریض خونه؟ عباس کدوم گوری رفته این موقع شب؟ مختصر ماجرا رو براش گفتم. محمود یهو با شنیدن حرفم هولورش داشت و گفت یه وقت تو را بلایی سرش نیاد شرش بیفته گردن من. کلافه گفتم مگه تو به این حال روز انداختیش؟ بابا زن بیچاره رنگ به صورت نداره. الان نبریش تا صبح دوام نمیاره ها. محمود با شنیدن این حرفم سویچ ماشینشو برداشت و از اتاق بیرون زد. دوست داشتم باهاشون برم اما فرنگیس گفت بمونم کمکش کنم تا از بچه مراقبت کنی. واسه همینم محمود و فاطمه خانم و زینت و مادر شوهرش سوار ماشین شدن و رفتن سمت مریض خونه. آقای ایرج هم فرستادن دنبال عباس. منم همراه فرنگیس رفتم تو اتاق زینت. بچه خواب بود و فرنگیس داشت کهنش میکرد تا قنداقش کنه و همین که منو دید با صدای آرومی گفت عین ماه میمونه دخترش. دعا کن مادرش به سلامت برگرده و زیر سایه مادرش قد بکشه. گوشه ای نشستم و خیره شدم به نوزادی که بی‌شباهت با مادرش نبود که فرنگیس با گریه گفت خدا منو ببخشه. چقدر مسخرش کردم که ناز و ادا داره و انگار تو دنیا فقط همین زن بوده که آبستن شده. نگو زن بیچاره انگاری واقعا اذیت می شده. کمی فرنگیس و دلداری دادم. بعدم که خیالم بابت خوابیدن بچه راحت شد تشک و ملحفه های کثیف و برداشتم بردم تو حیاط تا سر و کله مردا پیدا نشده بود همه رو شستم و پهن کردم. هر چنگی اما که به ملافه ها می زدم یه دور دعا می کردم زینت نجات پیدا کنه و خودش بیاد بالا سر بچهش. 1 ساعتی از رفتن محمود می گذشت که آقای ایرج خسته برگشت خونه و گفت عباسو پیدا کرده و اونو هم فرستاده مریض خونه. منم همش منتظر برگشت محمود بودم.
اما خبری ازش نبود. با خودم گفتم حتمی مونده کنار عباس تا تنها نباشه. یادم دمدمای صبح بود وقتی فاطمه خانم و مادر شوهر زینت برگشتن خونه. تا اون موقع ما یه بار دیگه به بچه قنداب داده بودیم و کهنش رو هم عوض کرده بودیم. همین که صدای بسته شدن در به گوشم رسید، بچه رو زمین گذاشتم و رفتم تو حیاط. فاطمه خانم خسته به سمت اتاقش رفت و مادر شوهر زینت اومد سمتم و سراغ بچه رو گرفت. خیالش رو بابتش راحت کردم و از زینت سوال کردم. صنوبر خانم سری تکون داد و گفت چی بگم دخترم؟ بردنش توی اتاق، گفتم ملاقات ممنوعه. هرچی هم گفتیم بذارید ببینیمش، گفتن نه. خدا خودش رحم کنه. عباس و مادر زینت موندن اونجا. خدا واسه شوهرت خوش بخواد. الهی خیر ببینه از جوونیش. ما رو رسوند، گفتم خودم برگردم مراقب بچه باشم، شما رو زحمت ندم. سرکی به حیاط کشیدم و گفتم انشاءالله که خیلی زود زینت برمیگرده بالای سر بچهش. ما هم انجام وظیفه کردیم. محمود نیومد داخل؟ صنوبر خانم شونه‌ای بالا انداخت. نمیدونم. انگار گفت جایی کار داره، باید بره. گفت بهت بگم از اون ورم میره سر کار، دیگه غروب میاد. آهانی گفتم و وقتی دیدم خودش حواسش به بچه هست، اشاره‌ای به فرنگیس خانم کردم. و هر دو رفتیم تو اتاقای خودمون. خوابم میومد. اما همش فکرم درگیر محمود بود. تا شروع کارش 3 ساعتی مونده بود. میخواستم بدونم تو اون 3 ساعت کجا رفته. اما خب باید منتظر میموندم. یکم خوابیدم و نزدیکای 10 صبح بود که سری به اتاق زینت زدم. مادر شوهرش بچه رو گذاشته بود رو پاشو، داشت با قاشقک چوبی بهش چوشونده میداد. تا منو دید با خستگی گفت خدا خیرت بده دخترم. میای 1 ساعت این بچه رو نگه داری، من یکم بخوابم. از وقتی از مریض خونه اومدم انقدر گریه کرده نذاشته پلک رو هم بذارم. چشمی گفتم و جلو رفتم. بچه رو از روی پاش برداشتم و سراغ زینت رو گرفتم که کلافه گفت عباس 2 ساعت پیش اومد یه سر به بچه بزنه. گفت خدا رو شکر زینت بهتره. عباس میگفت 2 کلمه‌ای هم باهاش حرف زدم. الهی هر چه زودتر خوب بشه و خودش بیاد بالا سر بچهش. من با این سن و سالم نای بچه داری ندارم. اینو گفت و گوشه‌ای دراز کشید و پتو رو انداخت رو خودش. منم سرمو گرم بچه کردم که اتفاقا بچه ی آرومی بود و بیشتر خواب بود. داشتم فکر می‌کردم چقدر زندگیمون شیرین میشد اگه من و محمودم صاحب یه بچه میشدیم. اون روز تا غروب خبری از محمود نشد. صنوبر خانومم بعد از ظهر که شد رفت مریض خونه و مادر زینت برگشت پیش بچه. عباس آقا هم رفته بود یکی از شهرهای نزدیک شیراز تا خواهرش رو بیاره واسه کمک. غروب که شد چشم انتظار لب حوض نشستم و خیره شدم به در ورودی. دلم اما عین سیر و سرکه می جوشید. هوا تاریک شد و خبری از محمود نشد. عباس آقا که از شهرشون برگشت هر زده جلو رفتم و سراغ محمود ازش گرفتم. اما با تعجب گفت من نمیدونم آبجی. وضع ما رو که میبینی. من اصلا سر کار نرفتم. ولی محمودم باید تو الان برمیگشت. دلم شور میزد. واسه همین با التماس گفتم میشه آدرس محل کارتون رو بدید من یه سر برم تا اونجا. آخه سابقه نداشته انقدر دیر کنه. عباس آقا کلافه کمی فکر کرد و گفت من دارم میرم مریض خونه پیش زینت. بین راه اول یه سری به مکانیکی میزنم و واسه شما خبر میارم بعد میرم. بی‌تعارف ازش تشکر کردم و همونجا نشستم تا عباس آقا بره و برگرده. اما اونقدر فکر و خیال تو سرم بود که نه صابونه خورده بودم نه ناهار. شکمم داشت صدا میداد اما مگه بدون محمودم غذا از گلوم پایین میرفت. روزای دیگه چون محمود ناهارش رو با خودش میبرد سر کار من از روز قبلش غذا رو حاضر میکردم و خودم هم معمولا با زینت غذا میخوردم. اما اون روز تنها بودم و تنهایی حتی آبم از گلوم پایین نمیرفت. 1 ساعت بعد سر و کله عباس آقا پیدا شد. منو که نگراندی جلو اومد و با گیجی گفت آبجی من رفتم سمت گاراژ اما بسته بود. رفتم خونه صاحب کارم یه سراغ از محمود بگیرم. گفت یعنی خودش هم تعجب کرده بود. سابقه نداشته آخه. گفت محمود امروز اصلا سر کار نیومده. با این حرفش ضربان قلبم بالا رفت و با نگرانی گفتم یعنی چی؟ پس کجا رفته؟ خودش به مادرتون گفته بود میره سر کار و غروب میاد. کجا مونده تا این وقت شب؟ اینو گفتم و اشک نشست روی صورتم. تصور نبود محمود داشت دیوونم میکرد. با خودم گفتم اگه محمود نیاد من دستم به کجا بنده؟ نه کسی رو داشتم که بره پی محمود نه خودم میدونستم کجا باید برم. عباس آقا هم درگیر زن و بچهش بود و درست نبود من گرفتارش کنم. شب به نیمه رسیده بود و من با صورتی خیس از اشک هنوز تو حیاط نشسته بودم. فرنگیس و فاطمه خانمم چند باری اومدن دنبالم تا راضیم کنم برم اتاقم. اما دلم راضی نمیشد. ترس اینو داشتم
که حاجی محمودو پیدا کرده باشه و بلایی سرش آورده باشه. اگه بلایی سر محمود می اومد من دق می کردم. اونقدر گریه کرده بودم که دیگه نایه ایستادن نداشتم. فرنگیست به زور مجبورم کرد برم تو اتاقم. میگفت بگیر بخواب تا فردا شوهرت پیداش میشه. بچه صغیر نبوده که گم بشه. ولی من نگران بودم. محال بود محمود بی خبر از من این همه وقت بره و پیداش نشه. صبح شد و خبری از محمود نشد. چشمم از شدت گریه ورم کرده بود و تا خود صبح پلک روی هم نذاشته بودم. در اتاقو باز کرده بودم و خیره بودم به حیاط. عباس آقا داشت دست و صورتشو میشست که دیگه دلم طاقت نیاورد. رفتم سراغش. با دیدن صورتم اخمی کرد و گفت استغفرالله. چیکار کردید با خودتون آبجی؟ من همین الان میرم پی محمود. قول میدم بدون محمود بر نگردم تو این خونه. خوبه؟ بغض کرده با صدای خفه‌ای گفتم در حقم برادری کنید. من تو دنیا جز محمود هیچ کسی رو ندارم. یه روز تمومه نخوابیدم نه چیزی خوردم. تو رو خدا کمکم کنید. دست روی چشمش گذاشت و گفت به روی چشمم. محمود واسه من عین داداشمه. شما هم خواهر منی. من همین الان میرم پیش. اینو گفت و سری رفت سمت اتاقش تا حاضر بشه. منم همونجا پرسه میزدم به امید اینکه بلکه خبری از محمودم بشه. ضعفم و کل تنم رو گرفته بود. بیشتر از یه روز بود هیچی نخورده بودم. فقط برای رفع خشکی گلوم هر از گاهی کمی آب میخوردم. 2 شبم بود که نخوابیده بودم و واقعا حالم بد بود. اما تا خبری از محمودم نمیشد نمیتونستم چشم روی هم بذارم یا حتی غذایی بخورم. هنوز خبری از عباس آقا نشده بود که در خونه باز شد. بیقرار به سمت در رفتم. خودش بود. محمود بود. وقتی دیدمش انگار جون به تنم برگشت. انگار دنیا رو به هم دادن. دستی به دیوار گرفتم و با گریه روی زمین نشستم. محمود با دیدنم تو اون حال و وضع سراسیمه به سمتم دوید. نزدیکش و تازه رد کبودی روی صورتش رو دیدم. و هول زده گفتم چی شده دردت به سرم؟ کجا بودی؟ نگفتی معجبین دق میکنه از بیخبری؟ چنگی به بازوم زد و محکم بغلم کرد و از روی زمین بلندم کرد. صدای عباس آقا به گوشم رسید که با تعجب گفت کجا بودی مرد؟ این زن بیچاره چش رو هم نذاشته تا بیای. حس می‌کردم دیگه جونی برای راه رفتن ندارم. محکم چسبیده بودم به محمود. اونم صف بغلم کرد و بی توجه به حضور عباس آقا دست زیر زانوم انداخت و منو تا خود اتاق بغل کرد و برد. تمام جونم میلرزید. هم از ضعف هم از ناراحتی. محمود بوسه‌ای به صورتم زد و با ناراحتی گفت الهی قربونت برم. ببخش منو مهجبینم. ببخش. برات توضیح میدم به خدا. کاش قلم پام میشکست و تو اون مریضخونه لعنتی نمیرفتم. مهجبین. خوبی؟ چرا اینقدر میلرزی؟ گشنم بود. ضعف کل تنمو گرفته بود. با صدای ضعیفی گفتم گشنمه. بوسه‌ای به گونه سردم زد و دوید بیرون و کمی بعد با لقمه نون و حلوا برگشت. اینو مادر عباس داد. گفت قوت داره. پاشو بخور. پاشو دردت بجونه. به زور 2-3 تا گاز از اون حلوای پر ادویه شیرین خوردم. کمی که جون به تنم برگشت با غصه گفتم چی شدی تو عزیزم؟ چه بلایی سرت اومده؟ کجا بودی اصلا؟ محمود تکیه داد به دیوار پشت سرش و گفت موقعی که رفتیم زن عباسو ببریم مریض خونه، اونجا که رسیدیم کارای بستریشو انجام دادم که سر و کله عباس پیدا شد. خواستم از اونجا بزنم بیرون که دم در ورودی یکی از آدمای حاجی رو دیدم. تندی برگشتم داخل. اما انگار اونم منو دیده بود. واسه خاطر اینکه نگران نشی به مادر عباس گفتم بهت بگه شب برمیگردم. خودمم از در دیگه مریض خونه بیرون زدم. منتها نامردا گیرم انداختن. تو همون خیابون یک کتک مفصل خوردم ولی تونستم از دستشون در برم. حرف محمودو قطع کردم و با کنجکاوی گفتم تو صبح از مریض خونه مادر شوهر زینتو نیوردی خونه؟ محمود دست باچه گفت چرا خب؟ من وقتی از دستشون فرار کردم برگشتم اینا رو رسوندم. نمیخواستم چیزی بفهمن. واسه همین حتی به عباسم چیزی نگفتم. آهانی گفتم و به سختی خودم رو جمع و جور کردم و گفتم خب بعدش کجا رفتی؟ چرا برنگشتی خونه؟ یه روزه من از چشم انتظاری دیوونه شدم. به خدا که داشتم مجنون می شدم. محمود سرشو خاروند و نگاهشو ازم دزدید و گفت ترسیدم تعقیبم کنن. واسه همین رفتم چند جا چرخیدم. خودم رو گم و گور کردم تا اگرم کسی تعقیبم میکنه بی خیالم بشه. شبا هم تو پارک خوابیدم. 1000 جا چرخیدم تا مطمئن شم کسی دنبالم نیست. با دلهره گفتم کدوم آدم حاجی بود؟ چطور فهمیدن ما اینجاییم؟ اگه دنبالمون؟ محمود با عصبانیت حرفمو قطع کرد. صداشو بالا برد و گفت ده بس کن دیگه مهجبین. چقدر سوال میکنی؟ جای اینکه نگران زخم صورتم باشی هی داری سوال جوابم میکنی.
چیه؟ نکنه به من اعتماد نداری؟ خیال کردی صورتم واسه چی کبوده؟ لب گزیدم و زیر لب معذرت خواهی کردم ازش. هیچ وقت محمودو اونقدر عصبانی ندیده بودم. آهسته عقب کشیدم و به بهونه آوردن صبونه رفتم تو مطبخ. دلخور بودم ازش، اما خب بهشم حق میدادم. با خودم گفتم خاک تو سرت مهجبین. به جای اینکه نگران زخمش باشی، داری سوال جوابش میکنی. و یه تابه برداشتم تا براش نیمرو درست کنم که سر و کله مادر عباس آقا پیدا شد. با دیدن من لبخندی زد و گفت دیدی بالاخره شوهرت اومد دختر جون. چقدر بی خود گریه کردی و خودتو عذاب دادی. خدا رحمت کنه آقای عباسو. خدا بیامرز گاهی واسه کار میرفت این روستا و اون روستا. یهو پیش میومد 1 ماه ازش بی خبر میموندم. یادم حتی یه بار تازه عروس بودم، هنوز دامنم سبز نشده بود که رفت واسه کار سمت اهواز. اون موقع هم که تلفن خونه‌ای نبود. 6 ماه هیچ خبری ازش نداشتیم. هر کی منو میدید میگفت این مرد دیگه بر نمیگرده. بگو ملا خطبه طلاقو جاری کنه و تو هم بری پی زندگیت. تازه اون موقع ها میگفتن اگه از شوهرت 6 ماه خبر نداشته باشی خطبه ازدواج خود به خود باطله. منتها من منتظرش موندم. وقتی برگشت سرمو بالا گرفتم جلوی اونایی که میگفتن شوهرت رفته زن گرفته و دیگه سراغت نمیاد. خواست خدا بود که 1 سال بعدش خدا پسر بزرگمو بهم داد. بعدم 3 تا دختر و آخر سرم عباس. تو هم یکم دلتو بزرگ کن. وابستگی تو کم کن دخترم. ببخشید اگه دارم این حرفا رو میزنم. نذار به پای دخالت. به خدا تو هم عین دخترمی. زینت خیلی ازت تعریف کرده. تازه تو بودی که فکر مریض خونه بردن و انداختی تو سرمون. خدا رو 1000 مرتبه شکرم که عروسم حالش بهتره. امروز و فردا مرخص میشه، خودش میاد بالا سر بچهش. انشالله تو هم سر سال دامن سبز بشه و وابستگیت هم کمتر. لبخند محوی زدم و همونطور که تخم مرغا رو میشکوندم گفتم خدا رو شکر. انشالله زینت بیاد و 120 سال سایش بالا سر بچهش باشه. ببخشی تو رو خدا. شما رو هم نگران کردم. نه که سابقه نداشت، واسه همین یکم هول برم داشت. اینا رو گفتم اما حرفی تو سرم بود که نمیدونستم به زبون بیارمش یا نه. صنوبر خانم که خواست از مطبخ بزنه بیرون اما با کنجکاوی گفتم میشه یه سوال بپرسم؟ به سمتم برگشت. کمی دست کردم و بالاخره دلمو یه دله کردم و گفتم محمود دیروز شما رو رسوند خونه؟ اون موقع صورتش کبود بود. صنوبر خانم کمی فکر کرد و گفت نه مادر، صورتش کبود نبود. چطور مگه؟ چیزی شده؟ سری تکون دادم و گفتم نه طوری نیست. دستتون درد نکنه بابت حلوا. عالی بود. صنوبر خانم که بیرون رفت گیج و منگتابه نیمرو رو برداشتم و رفتم سمت اتاقمون. فکرم اما درگیر بود. درگیر حرف محمود. خیلی واضح گفته بود بعد از کتک خوردنش از دست آدمای حاجی برگشته مریض خونه و صنوبر خانم رو رسونده خونه. یه چیزی این وسط درست نبود و من جرئت نداشتم با اخمایی در هم محمود سوالی ازش بپرسم. اون روز محمود بی حرف صبونش رو خورد. من اما میلم به هیچی نمیرفت. همش داشتم فکر میکردم محمود چرا باید به هم دروغ بگه؟ اصلا از کجا معلوم آدم حاجی اونو دیده باشه؟ ما توی که از روستاهای استان خودمون فرسنگ ها اونورتر بودیم و بعد اومده بودیم شیراز. از طرفی حاجی هم تهرون زندگی میکرد. این وسط پیدا کردن ما تو اون فاصله کوتاه به نظر عجیب میومد. عجیب تر از اون اما خونسردی عجیب و غریب محمود بود. من انتظار داشتم بگه جمع کنیم از این شهر بریم. اما محمود با خیال راحت میگفت منو گم کردن و محال پیدام کنن. زینت بعد از 3 روز از مریض خونه مرخص شد و یه راست رفت خونه ی آقاش. فرنگیس میگفت جلو پاش گوسفندی زدن زمین و آقاش گفته بهتره تا چله بچه همونجا بمونه. عباس هم رفته بود خونه ی پدرزنش. واسه همین محمود تنها میرفت سر کارو برمیگشت. اما من نمیدونم چرا حس میکردم محمود عوض شده. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.